سلام، من سینا ولی‌الله هستم و با یکی دیگه از مجموعه برنامه‌های چند شنبه از MBC پرژیا در خدمت شما. روزهای تلخیه و خبرهای دردناک از صبح که چشم باز می‌کنیم رو سرمون آوار میشه. اما همچنان ادامه میدیم چون میدونیم که بالاخره یه روز خوب میاد. امشب میخوام یه خبر خیلی خیلی خوب بهتون بدم که همه یه خبرهای تلخ و وحشتناک و شوکه کننده این هفته رو بشوره و ببره و باعث شه واسه چند لحظه هم که شده خطر کشیده شدن جنگ به کشور و دلار 50,000 تومانی و قتل فجیع هنرمند بزرگ مملکت رو به کل فراموش کنید. بله، در سریال‌های ایرانی نمایش سیگار ممنوع شد. انتقاد دبیر شورای عالی انقلاب فرهنگی از ترویج کشیدن سیگار در مجموعه‌های نمایش خانگی. آقای خسرو پناه گفت نشان دادن سیگار کشیدن در فیلم‌ها خلاف قانونه. به هر حال بدآموزی داره. این دیگه اعدام در ملأ عام و شلاق وسط خیابون نیست که بشه با نمایشش کنار اومد. جواد عزتی وقتی اون سیگار رو میذاره گوشه ی لبش، اثرش رو ذهن جوونا از لب رو لب گذاشتن 100 تا باجناق بیشتره. این سریالی هم که الان داره پخش میشه و 5 قسمتش هم اومده به این قانون عمل نمیکنن و نکردن. حتما باید ساترا جلوی این کارا رو بگیره، قوه قضاییه هم پشتیبانی کنه، کمک کنه. بله، ساترا و قوه قضاییه کمه که وزارت اطلاعات، پلیس 110، پلیس راهور، شورای عالی امنیت ملی، نیروی زمینی ارتش، خلاصه کل قوا رو واسه یه چستود یه جور بسیج کنید انگار قرار قاتلین میان ما رو بگیرین. دبیر شورای عالی انقلاب فرهنگی در ادامه از اسامی برخی از سیگارهای موجود در بازار هم گله کرد و گفت برخی اسامی روی این سیگارها ارزش‌های انقلابه که باید تغییر کنه. والا من که سیگاری همنام با ارزش‌های انقلاب سراغ ندارم. حداقل تا زمانی که ما ایران بودیم تو دکه‌ها خبری از سیگار اختلاس، سیگار رانت، سیگار جنایت، سیگار فساد یا چه میدونم سیگار باجناق نبود. بهمن 57 آزادی اینا اسمای سیگاره دیگه. حداقل تغییر نام بدن این اسما نباشه. بله ان شاءالله ورود خواهیم کرد. آها، بهمنو میگی؟ حتما اسمش رو عوض کنین چون سیگار واقعا کمه واسش. اون انقلابی که مردم بهمن 57 کردن و بلایی که سر مملکت آوردن بیشتر بهش میخوره عوارض مصرف شیشه باشه. رهبر جنبش اسلامی نیجریه وارد تهران شد. شیخ ابراهیم زکزاکی برای پیگیری معالجات خود وارد ایران شده است. آخه اومدی ایران واسه معالجه؟ واقعا چه آخوند لوباجت و کم مصرفی. حاجی اینجا یه استاد حوزه بواسیر بگیره فرداش با اولین پرواز میره لندن واسه عمل. تو معلومه هنوز خیلی با اصول و مبانی روحانیت آشنا نشدی. این چیزها رو دیگه یه طلبه ساده هم بلده. من نمیدونم واسه چی بهت دکترای افتخاری دادن پس. دانشگاه تهران دکترای افتخاری مطالعات جهان، صلح و حل منازعه به شیخ زکزاکی اعطا کرد. ولی دکترای افتخاری به نظر من ارزشی نداره. همه جای دنیا هست. آکسفورد میده، کمبریج میده، دانشگاه شیکاگو میده. خاص شده خلاصه. شما که اسکار اسلامی و نوبل اسلامی دارید، باید دنبال یه چیز بومی سازی شده میرفتید. مثلا ششم ابتدایی افتخاری. این ویدیو قدیمی بود ولی گفتم ببینید که یادتون باشه هر شاهکاری یک کپی بی‌ارزش هم داره. والاترین دکترای افتخاری که در این 69 دکترای افتخاری وجود داره به جناب آقای دکتر زکزاکی داده میشه. خوبه دیگه، فقط به اعتبار دکترای افتخاری دانشگاه تهران نریده بودین که شکر خدا یه کاری کردین ارزش اونم در حد کارت صدآفرین مهد کودک گل‌های اندیشه بیاد پایین.
آرامشی که در چهره شما بنده شاهدم. والا این میمیکی که من در چهره این بزرگوار دیدم فراتر از آرامشه، یه به تخممه خاصیه. من جاش بودم البته به جای آرامش میگرخیدم، میگفتم اینا دکترای بیمارستانشون هم اگه اینقدر تخمی مدرک گرفته باشن که من گرفتم، فاتحه هم خونده است. این برای دانشگاه تهران افتخار است که میتواند از چنین بزرگ مردی تجمیل کند. ای والله. حالا که دور هم جمع شدید به شیخ زکزاکی دکترای افتخاری بدید، به اینم یه چای تریاک اختصاصی میدادید انقدر انرژیش پایین نباشه طفلی. حداقل یه ظرف حلیم میذاشتید جلوش. جلسه حدود 3 ساعت طول کشید. 7 عنوان دکترا پیشنهاد شد. در نهایت جمع به این رأی داد که به ایشون دکترای مطالعات جهان صلح و حل منازعه داده بشه. ولی به نظر من با توجه به اینکه این قالتاق انقدر قشنگ تونسته مخارج درمان بواسیرشو بندازه گردن شماها، باید بهش دکترای اقتصاد اسلامی میدادین. دو تا نماینده از اون سر دنیا، نماینده دو حزب امریکا را آوردن. حالا باز خوبه اونجا یه حزب خر دارن، یه حزب غیر خر. تو کشور ما که ماشاءالله الان حاکمیت یک دست هم شده، همه از دم گوساله. یک عمر ما دوتا داریم میجنگیم که یه عده مستعمره پیدا کنیم مثل این عروسکی که شما اینجا گذاشتید. شیرتون هم میدوشیم، پولتون هم آخر سر میگیریم. چه داستان آشنایی. آدم حس میکنه یه جایی شنیده ماجرا رو. مستعمره، گاو، پول، شیردوشی. جای یه چین و روسیه تو این قصه ابلهانت خالی نیست. توضیح سخنگوی دولت درباره ماجرای لفظ بانوی اول. مجری به اشتباه ایشون رو معرفی میکنه بانوی اول. اون اصطلاحی که فرمودید اصطلاح اشتباهی بود که مجری استفاده کرد. خب خودش که میگه من بانوی اول نیستم، خودتونم که میگید ما اصلا چیزی به اسم بانوی اول نداریم، مردم هم که کلا هیچ کدومتون حتی به عنوان بانوی ابله هم قبول ندارن، چه برسه اول و دوم و سوم. این همه توضیح واسه اینه که ثابت کنید هیچ خری نیستیم. بابا لازم نیست به خدا، خودمون میدونیم. تمام کسانی که مثل من با دانشجو دانش آموزی سر کار داشتن میدونن که درس خواندن دانشجویان و دانش آموزان منجر به متدین تر شدنشون نمیشه اگر برعکس نشه. درس خوندن که منجر به متدین شدن نمیشه، ولی با توجه به سوابق تحصیلی شوهرت و تفکرات پدرت و سطح سواد رفیق رفقات میشه مطمئن بود که درس نخوندن قطعاً رابطه مستقیمی با متدین شدن داره. وقتی دانشجو داره وارد دانشگاه میشه چند تا سوره قرآن حفظه، وقتی داره میره نمازش هم یادش میره بخونه. دیگه ببخشید که تو دانشکده ریاضی و فیزیک به جای قانون اول ترمودینامیک و انتگرال دوگانه به کسی اصول و مبانی گذاشتن پای چپ و راست تو مستراح رو یاد نمیدن، چون این مباحث رو فقط نخبگان حوزوی میتونن بفهمن. دیدار رئیس جمهور با جمعی از نخبگان جامعه کمبینایان و نابینایان کشور. البته تیتر دقیق ترش میشه دیدار یک پخمه کمگیرا با یک سری نخبه کمبینا. آقای رئیسی به مناسبت روز جهانی عصای سفید میزبان جمعی از نخبگان علمی بود و در جلسه پای صحبت آنان نشست. ولی به نظر من نابینای اصلی اونیه که این همه فقر و بدبختی و گرونی و تورم و ظلم و ستمی که اطرافشن رو نه تنها نمیبینه، بلکه پا میشه میره استقبال باعث و بانیش. به اونا باید یه روز آفتابه قهوه‌ای رو اختصاص داد. ما امید بری داریم که رئیس جمهور محترم که به استان فارس سفر کرده مشکلات مردم حل کنه. فکر جوونا باشه، فکر کشاورزا باشه. این بعد از 60-70 سال مشکل حرف زدن خودشو نتونسته حل کنه، هنوز از هر 4 تا جمله 3 تاش سوتیه. بعد مشکلات شما رو حل کنه؟ گرونه بسال گرونه. چرا گرونه اومدی استقبالش؟ آره چون آقای رئیسی خودش مخالف گرونی. مخالفه؟ همین؟ خب عمه منم مخالف کوچیک شدن سفره مردم و افزایش قیمت دلار و کاهش ارزش پول ملیه. بعد بره رئیس بانک مرکزی شه؟ مشکلات و دغدغه‌ها دولت رو پرکار می‌بینی؟ آره پرکار. دقیقاً کجای دولت رو دارید نگاه میکنید که انقدر پرکار اومده به نظرتون؟ ما تحتشو یا آلتشو؟ رئیس جمهور حافظ شیرازی را در یگانه فرهنگ و ادب ایران زمین و مایه افتخار همه فارسی زبانان توصیف کرد. تو انقدر حافظ شناس و علاقه‌مند به شعر و ادب فارسی بودی ما خبر نداشتیم؟
خب پس چرا واسه تبلیغات انتخاباتی به جای اینکه بری حافظیه شیراز با مقبره لسان الغیب عکس بندازی آویزون خالق آثاری همچون بزنم نفت در بیاد خانم وزیری شده بودی؟ رئیس جمهور غزلیات حافظ را سرشار از مضامین صلح و دوستی، اخلاق و انسانیت، عشق و محبت و نهایتاً بندگی خالصانه و خضوع و خشوع در برابر پروردگار عنوان کرد. مفاهیم غزلیات حافظ چه فرقی به حال تو میکنه؟ من شرط می‌بندم تو معنی همون ای مگس عرصه سیمرغ نه جولنگه توست که روزی 3 بار میخونیش رو هم نمیدونی. فکر میکنی شاعر در حمایت از حقوق پرندگان در برابر حشرات موذی سروده؟ ابراهیم رئیسی. اسباب تأسف، هم اسباب تأسف برای جامعه‌ای که درش می شود کسی مثل ابراهیم رئیسی رئیس جمهور بشه. جا واسه تأسف که زیاده. رئیس جمهور ابی 6 کلاسه، رئیس مجلس باقر خالی باف، رئیس قوه قصابی اژه‌ای سودزن. دیگه تأسف اصلی واسه لولای بالاتره که خودتون بهتر میدونین. و هم برای شخص خود ایشون که میداند سر سوزنی صلاحیت نداره. الان قبلی‌ها صلاحیت داشتن یعنی؟ یا کسانی که بعد از این قراره بیان فکر میکنی صلاحیت دارن؟ مگه اون فسیلایی که قرار صلاحیت اینا رو تعیین کنن اصلا صلاحیت تعیین کردن صلاحیت دارن؟ بابا طرف خودش صلاحیت زنده بودن نداره دیگه. داریم که ملعون از کسی که داناتر از خودش رو در کاری سراغ داشته باشه و بره متصدی اون کار بشه. خب با این حساب ما از این بعد به جای استفاده از لفظ مسئولین محترم واسه از اول تا آخر اینا باید بگیم ملعونین محترم. بیش از 70 میلیون در این کشور داناتر از آقای رئیسی هست. ای بابا این چه حرفیه؟ میگی داناتر از رئیسی؟ بعد فقط تعداد آدما رو میشموری؟ پس اون همه گاو و گوسفند الاغ چی؟ اون بیچاره ها زبون آدما رو بلد نیستن، وگرنه شعور همدردی کردنشون حداقل از این خیلی بیشتره. در مجلس بیرون دیدم جلو مجلس یه عده‌ای اجتماع کردن، همین بیمارای خاص که ایشون اشاره کردن اینجا اجتماع کردن برای داروهاش. بعضیا گفتن 1 سال دیگه زندان، بعضیا گفتن 2 سال دیگه زندان. گفتم اولا عمر دست خداست. عمر دست خداست. خب پس اون شیخ زکزاکی جونتون رو آورده بودین اینجا چی شو درمان کنید؟ میسپردین عمر اونم دست خدا بمونه دیگه. چرا تو کار خدا گو خوری میکنی؟ کجا معلوم که ما نتونیم داروی مورد نیاز رو در این رابطه با این همه استعداد درخشان و با این نخبگی که در کشور داریم ما خودمون این دارو رو بسازیم. یه بار همینجوری نخبه هاتون با دمپای ابری و دیگ سمنو واکسن پزون راه انداختن و ثابت کردین واقعا عمر دست خداست. شماها وسیله اید. الان که اگر ضرب تقسیم کنیم با حقوق و مسکن دیگه اصلا خانه‌دار شدن آرزوست. بله دیگه با این قیمت خونه و ماشین کم کم ازدواج و تشکیل خانواده که هیچی. صابوندار شدن هم واسه جوونا آرزو میشه. مدیر عامل شرکت گروه سرمایه‌گذاری مسکن میگه فروش متری زمین به سرعت آماده میشه. از هکتار زمین خریدن در زمان اون خدا بیامرز رسیدیم به متر زمین خریدن در زمان این گور به گور شده ها. با همین فرمون پیش بره دیگه به زودی زمین وجبی، ماشین کیلویی، خونه سانتیمتری و ویلای دقیقه‌ای هم باب میشه. ببخشید آقا ما یه آپارتمان 1 خوابه میخوایم. چقدر باید پول پیش بدیم؟ حالا نمیشه پول پیش ندیم کرایه رو بیشتر بدیم؟ بله خب سانسورم داره. جیب آدم تحریک میشه وقتی ببینه با پول یه همبرگر که الان بخوری 2 ساعت دیگه میرینیش چند سال پیش میشده خونه رهن کرد 1 سالم توش نشست. ما در طرح مسکن اقتصادی کوچک متراژ 25 متری هر چی شما دوست دارید صداش بکنید. مکان همون صداش میکنیم مکان. خب مثلا الان خونه ها بالای 25 متر فرزندآوری هستش که اگر 25 متر بشه فرزندآوری نمیشه. آره بابا مکانه دیگه. یه تشک 2 نفره جا بشه داخلش کفایت میکنه. فقط دیواراشو بی زحمت عایق بزنید ملت حس نکنن در حال فرزند آوری گروهی ان. چون الان تو مسکن مهر واحد طبقه 5 تو توالت میگوزه صداش که هیچی بوش هم تا طبقه همکف میره. بچه دار هم که بشون خدا بهشون فرزند هم بده تا 2 سالگی بچه باز با همون فضا میتونن سکونت رو داشته باشن. برق خودشون 2 بار در حین زر زدن رفت. نه بابا این چه حرفیه؟ چرا تا 2 سالگی؟ شما سقف واحدا رو یه 2 متر بیشتر بگیرید
بعد بگید ملت عین کتلت بچه‌ها رو بچینن رو همدیگه، تو همون 25 متر میشه یه پایگاه بسیج رو انداخت. شغل همسرم الان الحمدلله مشغول طبابت طب سنتی هم. طب سنتی یا قدرتی؟ فقط سوال من اینه با اینا واسه چی مصاحبه میکنی؟ زاییدن هنره؟ پیچیدگی خاصی داره؟ رسپیشو فقط اینا بلدن؟ اصلا چرا توی این مصاحبه های ترویج تولید مثل همه فوکس رو خانومه و روی زحمات مرد خانواده خیلی مانور نمیدن؟ طرف از کمرش توی تخت بیشتر از تلمبه های توی آپاراتی کار کشیده. حداقل یه تشکر خشک و خالی بکنید ازشون. وای بودو هم برم فرزند آوری کنم. آخه این تصاویر رو نشون میده که مثلا جوونا میل به ازدواج و فرزند آوری پیدا کنن. والا اثر عکس داره ها. من خودم اگر وقت ازدواجم بود اینا رو میدیدم فرداش از اورولوژ نوبت وازکتومی میگرفتم. اصلا این که یک حکومتی بتونه مردم ایران رو فقیر نگه داره هنره. آره دیگه، اگه بحث اینجور هنرها و هنرنمایی های مصیبت بار باشه باید گفت هنر نزد روحانیان است و بس. اصلا اسم حوزه علمیه رو باید بذارن دانشکده هنرهای زیبای قم. اصلا باید تو گینس ثبت بشه چطور جمهوری اسلامی ایران رو فقیر کرد. مگه ثبت نشده؟ نه؟ ای بابا همون سال 57 بعد نماینده گینس رو میگفتید بیاد بقایه رو به عنوان بزرگترین ریدمان دست جمعی تاریخ ضبط کنه. خب البته الان هم دیر نشده، هنوزم رکورد دست شماست. تجمع طلاب حوزه‌های علمیه کشور برگزار شد. حاضران از مقاومت مردم فلسطین و عملیات طوفان الاقصی حمایت کردند. حالا باز اینا تو لونه خودشون تجمع کردن، نصف دیگهشون پا شدن رفتن فرودگاه، ولی فرودگاه مهرآباد که کلا همه پروازش داخلیه. احتمالاً با خودشون گفتن حالا تا غزه که نمیشه رفت، دوره، حداقل 3 شب و 4 روز بریم کیش اونجا از طوفان الاقصی حمایت کنیم. فلسطین لامصب با زیر سایه درخت رو صندلی یه جوری لم دارین انگار اومدین پیکنیک. فلسطینیا که هیچی، حداقل یه جور شعار بدید خودتون صدای حمایت کردن خودتون رو بشنوین. به اندازه نیازت پول در نیاری. بقاء اسلام و مسلمین به این است که پول در دست کسانی باشد که حق را میشناسند. این حقه؟ بله، به اندازه نیاز خودتون پول در نیارید، کافی نیست. باید نیاز یمن و عراق و لبنان و فلسطین و حزب الله و هشت و شعبی رو هم در نظر بگیرید. حزب اللهی که بی پولیش مال بی ارزگیشه نباید اینو بذاره پای زهدش. واقعا هم حزب اللهی که ارزه یه اختلاس ساده یا یه رانت کوچولو نداره که اسمش حزب اللهی نیست. اون میشه جوجه ساندیسخور یا در بهترین حالت اسکل نظام مقدس. من توی مدرسه‌ای بودم، مدرسه دخترانه، می‌خواستیم سخنرانی کنیم. قبل از ما یه روانشناسی صحبت می‌کرد. میگفت دخترای عزیزم، دنیا دنیای ارتباطاته. پس نتیجه میگیریم هر دختری نیاز به همه گفتن دوست پسر داره. خب اسپویل نکن، بذار من حدس بزنم بقیه‌شو. لابد وقتی دیدی طرف این حرفو زده پا شدی رفتی و گفتی شما خودت دختر داری؟ اونم گفته آره، و تو هم گفتی پس دختر تو هم مال من، و اون گفته خفه شو، تو هم گفتی پس چرا به دخترای دیگه اینو میگی، و خلاصه همون داستان‌های تخمی تخیلی همیشگی. داشتم رفتم گفتم ببخشید شما دخترم داری خوده؟ گفت برای چی حاج آقا؟ گفتم شماره تلفنش لطفا اجازه بدید من جذبش کنم. گفت خجالت بکش حاج آقا. گفتم تو حیا کن، 200 تا دختر رو منحرف می‌کنی، من یه دختر رو می‌خوام منحرف کنم. تو 200 برابر من پدر سوخته‌ای؟ گم شو برو بیرون. بفرما. نگفتم؟ کلا داستانای آخوندی عین فیلمای هندی میمونن. آخرشون مشخصه. روشنفکرا ضایع میشن، آخوندا برنده میشن. در صورتی که در واقعیت مثل فیلم هندی نیست. همچین زری بزنی طرف میزنه مثل اصغر فرهادی پایانتو باز میکنه. اگه با ضرب المثل‌های زبان فارسی آشنا باشید میدونید که اصطلاحی هست به اسم مرغ عذاب و عروسی، و اینو به افرادی میگن که چه تو شادی و چه تو غم همیشه کاسه کوزه ها سر اونا خراب میشه. حالا بعد از فاجعه قتل داریوش مهرجویی یه ضرب المثل جدید به ادبیات ما اضافه شده به اسم گاو عذاب و عروسی، که اینو به افراد بیشعوری میگن که چه توی شادی و چه توی غم باید حتما یه جوری خریت خودشونو ثابت کنن.
شاید یه داستان بنویسم راجعش. میخندی؟ مراسم ختنه سرور نوت یا حنابندون عمت که نیشت بازه. کاش در کنار این گلچین روزگار ما یک گوهچین روزگار هم داشتیم که یه سری به اینا میزد. خودم مهرجویی میخواین داستانی بسازیم؟ نه درباره جنایت. خود جنایت. سبک هیچکاک. هیچکاک؟ حالا سبک فیلمسازی تو که ما نمیدونیم، ولی سبک زندگیت که به جای هیچکاک تا دسته پر کاکه. البته راستش تا الانم بیشتر شبیه هیچ مغز بودی تا هیچکاک. اینا حرفای آدمای مالی خولیاییه. خنده همه میدونن که خنده میتونه خنده تلخی باشه. بله، خنده میتونه خنده تلخ باشه، ولی تو خندت تلخ نیست، گوشتت تلخه. مردایی که تو این جریان اشک تمساح ریختن بهشون میگم که شما همونایی هستی که مخالف مجازات اعدام بودین دیگه، مگه نبودین؟ حالا ببینمتون که دارید سعی میکنید برای قاتلین مهرجویی رضایت بگیرید. اونا رو که کسی بخواد براشون دل بسوزونه و رضایت بگیری که خود شماهایین، چون عین خودتون جانی و وحشی هن و یه جوری اصلا همکار و هم صنف محسوب میشین. شمایی که اینقدر احساساتی و بشر دوست هستید به من میگید کفتار، برید سعی کنید از خانواده مهرجویی رضایت بگیرید. کفتار؟ کی به تو گفته کفتار؟ اشتباه کرده. خب آدمی که اینجوری از مرگ یه نفر دیگه تغذیه میکنه و باهاش فیلم میسازه لاشخور برازندشه. لاشخور. همه بزرگای سینما که یکیش آقای پرستوییه، یکیش آقای افخمیه، توقعم اینه که یک کم فضای دوستانه تر باشه. آقای افخمی تبدیل به اینترنتی شدن. تو خودت که خداییش حتی تبدیل به ان اینترنتی هم نشدی. ببین حرف بوغدار نمیخواد بزنی. پای حرف بوغدار زدن وسط باشه من تا آخر مونولوگ میتونم تو رو ببندمت به بوغ. بالاخره آدم با یه شعور متوسط با اون سن و سالی که از 50 گذشته باشه انقدر عقلش میرسه که این حرفای بیمارگونه رو نزنه. بله، به هر حال آزادی بیانه و به نظر منم هر کسی این حق رو داره که به رفتار بقیه بگه بیمارگونه، به جز کسی که پا میشه با نیش باز میره سر صحنه قتل همکارش واسه فیلم ساختن. آمار تحقیقات ما داریم بالای 99% از ایرانیان به شدت با تجزیه ایران مخالفن. یه قلیلی شبه دارن. دقیقاً درسته. ولی یه استان توی کشور هست که من یقین دارم 99% مردم موافق جدا شدنش از ایرانن. قم. تو همین آمریکا الان بالای 40% از آمریکایی معتقد به تجزیه آمریکا. حالا اصلا گیریم آمریکا تجزیه هم بشه. والا تنها قسمتیش که ممکنه در این تجزیه جدا بشه و بپیونده به شما چوس ماساچوستشه. هویت ملیشون ضعیف شده. از هویت ملی ندارن. بله، شما اگه یه نگاه به وضعیت پاسارگاد و تخت جمشید بکنید بعد مقایسش کنید با یه امامزاده که بین روستای کشکول‌آباد سفلا و اولیاست میفهمید اینا چقدر به هویت ملی اهمیت میدن. تلاش میکنن تا گرایش به همجنس بازی و همجنس گرایی و این چیزها رو در ذهن ایرانیا القا بکنن. ولی گویا تلاششون در مورد مردم ایران تا الان موفق نبوده و فقط تونستن با جناق بازی رو در ذهن مسئولین ایران القا کنن. چون میدونم این بحثای من که بیرون میره همین امشب اینترنشنال براش برنامه داره. بحثای ما رو اینترنشنال هم داره BBC. پس MBC پرژیا چی؟ چرا چند شنبه با سینا رو نگفتی؟ ما اینجا داریم گل لغت میکنیم؟ مشکل داری؟ ما داریم زحمت میکشیم ها؟ این دوتا موجودی رو که معلومات کمی هم دارن و اصلا رفتار خوبی هم ندارن این منگولا میمونن خواهشان عوض کن حالمون رو صبح به هم بزنن. نمیشه که خانوم، نمیشه. به خاطر بیسوادی و بیعقلی و حال به همزنی اگه بخوام مجری عوض کنن که کلا کسی دیگه تو اون سازمان باقی نمیمونه. عواقبش هم مال خودم میگم پای همه چیشم هستم. صهیونیست، حرومزاده است، زنازاده است. یه جوری گفت میخوام یه حرفی بزنم عواقبش پای خودم. گفتم الان کم کم اگه نه اینوری نه اونوری نگه دیگه سبزی پلو با ماهی رو گفته. بابا ولمون کنی حرفای لیسیدنی که تو میزنی در بدترین حالت عواقبش اینه که از مجریگری برت میدارن میزنن مدیر شبکه. اگر
جنگ افروزان تصور بکنند می توانند مقاومت و حماس را از غزه حذف بکنند، حتما سخنی به گزاف گفتند. سخنی به گزاف جنگ افروزان، ژاژخایی نکن ستبر گوز منطقه. این در کابینت خورده به سرش اینجوری مثل شاهنامه حرف میزنه؟ وزیر ارشاد جمهوری اسلامی از برنامه‌ریزی برای اعزام خبرنگاران با کشتی و هواپیما به غزه خبر داد. فقط مواظب باشید این کشتی به گل نشینه، چون اون کشتی که توش جاندارانی مثل آمنه سادات و یوسف سلامی و رضوانی و معصومی و بقیه گونه‌های نادر تلویزیونی هستن یه جوری کشتی نوح محسوب میشه. تو شما هم انشالله آماده باشید برای شفاعت از ما در اون دنیا. این شفاعت تو بکنه اون دنیا؟ این با اون همه گزارش‌های دروغ و مصاحبه‌های مالانه خودش پاش برسه اون دنیا میکروفون گداخته است که میکنن تو کونش. دنبال شفاعت تو اون دنیا میگری، برو سراغ یکی که مردم بعد از 100 سال ازش به نیکی یاد میکنن. آقا مردم قبل از انقلاب داشتن زندگیشونو میکردن، الان هم دیدید دیگه این پیرمردا هنوز گاهی حسرت اون دوره رو میخورن، میگن آقا خدا بیامرزه فلانی رو و این حرفا. البته اون حسرت خوردن دیگه پیرمرد و پیرزن و جوون و میان سال نمیشناسه. الان بچه 10 سالم 4 تا فیلم و عکس از قبل 57 ببینه تا آخر عمرش میگه خدا بیامرزه فلانی رو. به زودی جماعتی از جوانهای قم به خاطر معصیت پدرانشون به هلاکت میفته. علتش هم اینه که به بزرگان دینشون اینا رو مسخره میکنن، به اینا تهمت میزنن. یعنی واسه معصیتی که پدران کردن قراره بچه هاشون عذاب ببینن؟ این که دقیقاً داستان انقلاب سال 57 خودمونه. شعار تماشاگران در بازی استقلال هوادار. خدایی راست میگفتن ما بهترین و فهیمترین تماشاگرای فوتبال رو داریم. فقط من نمیدونم پس چرا میگن محیط ورزشگاه واسه حضور بانوان مناسب نیست. والا با این شعارهایی که در چند روز اخیر در مورد پرچم فلسطین و رضا شاه و اینا من شنیدم، باید ورزشگاه رفتن واسه آخوندا و ارزشی‌ها ممنوع کنن. والا ما فکر می‌کردیم فقط مملکت داریتون خیاریه، نگو جنگیدنتون هم همون جوریه. حالا ایشالله بار بعدی بادمجون و کدو تنبل و موزم بیارید که آمریکا و انگلیس هم نابود کنین بره پیکارش. اسرائیلی ها مثل یک بچه نونور لوس هر کاری کردند، این امریکایی ها و اروپایی ها پشت اینها بودن. حاجی دیگه تو یکی که با 50 سال سن عین پدر پسر شجاع هنوز به نوه فلانی میشناسنه؟ تویی که فقط سالی 100 میلیارد پول از بودجه مملکت میگیری که آثار بابا بزرگ جون تو حفظ و نشر کنی، تو یکی دیگه خواهشم به بقیه نگو بچه ی لوس و نونار. خوب باشین ما کنار شما با اسرائیل و رژیم صهیونیستی هم می‌جنگیم، ولی دلمون خونه. شما با من خانم برومند، به احترام این که یه عمر با عروسک‌هایی مثل مادر بزرگه و مخمل و هاپوکومار ترسناکترین خاطرات دوران کودکی دهه 60 رو ساختی و باعث شب ادراریشون شدی، هیچی بهت نمیگم. فقط امیدوارم شما هم سعی کنی یه مدت هیچی نگی دیگه. در مراسم یک عزیزی و وقتی یک زن برومندی شجاعانه حرفی میزنه صدای کرکس ها در میاد. به عزیزانی که ایشون رو نمیشناسن و دارن میگن این دیگه نفخ کدوم معده است یه توضیحی بدم. بهروز افخمی بود، خریتشو ضرب در 10 کنید، شعورشو تقسیم بر 10 میشه این. نشون میده که صهیونیست ها میتونند هنرمند هم باشن و هستن. باریکلا. و البته عزیزانی مثل شما طالبی ها و افخمی ها و آتمیکی ها و دهنمکی ها هم نشون دادین مال ها هم میتونن فیلم ساز باشن و هستن. لاشخورهایی که همواره دنبال یک اتفاقی هستند تا به جمهوری اسلامی ما و انقلاب اسلامی ما طعنه بزنند و فالوور جمع کنند. اتفاق؟ جمهوری اسلامی هر بدی داشته باشه یه خوبی داره، اونم اینه که واسه طعنه زدن و ریدن بهش اصلا نیازی منتظر اتفاق خاصی باشی. لامصب هر لحظه و هر ثانیه‌اش سوژه است. ای مرگ بر این فالوور
و این مرگ بر این اندیشه صهیونیستی که نمیبینی. تکبیر. مرگ بر اون کسانی که برای علیه اسلام، مرگ بر مسلمانانی که بفرم. بعد اون یارو پا میشه میره سر صحنه قتل مهرجویی فیلم جنایی بسازه. ابله پاشو برو یه توکه پا دم مسجد محلتون کلی ایده میگیری واسه سیتکام 10 مرتبه از فرندز خنده دارتر. مشکلات داخلی ما باید حل بشه، ولی یک پدر باهوش به بچه‌های خودش میگه بچه‌ها صبر کنید، من این دشمنان بیرونی رو بزنم، میایم اینجا همه چی رو آباد میکنیم. بله، پدر باهوش، نه پدر معتاد مفنگی بیکار که 24 ساعت زن و بچه‌شو میزنه، فرش زیر پاشونم میفروشه، خرج سوریه و لبنان میکنه. ما واقعا زندگیمون گره خورده به مظلومین همه دنیا. پاره شده اصلا. فقط متاسفانه انقدر دچار گره خوردگی با مظلومین لبنان و فلسطین و یمن شدید که دیگه شده گره کور و باعث شده مردم مظلوم سیستان و بلوچستان و کشاورزای مظلوم اصفهان و اهواز و معلمای مظلوم آموزش پرورش و بقیه رو دیگه نبینین. حوزه علمیه، هر بچه مسجدی، هر جوان مذهبی بگوید من تا جهان را آزاد نکنم آرام نخواهم گرفت. والا تا جایی که ما دیدیم و شنیدیم شما یه نماز که میخونین تو مسجد آخرش واسه 2/3 کره زمین آرزوی مرگ میکنین، نه آزادی. حالا پاشین برین همون قدس آزاد کنین، یکم آروم بگیرین، بقیه جهان باشه واسه مرحله بعد. قدس پس نگیریم آروم نمیگیریم، قدس پس نگیریم آروم نمیگیریم. گوش بده آقا، این وسط جمعیت کی داره الکی شعار میده؟ یه بار یک جفه شعار میده تا قدس پس نگیریم آروم نمینشینیم. آخه مشکل اینجاست که این پس گرفتنهای شما خیلی طول میکشه. شما 7 میلیارد دلار پول بلوکه شده خودتون رو می‌خواستین از کره پس بگیرین، بعد 7 سال تازه الان ریختنش تو حساب قطر. اینجوری پیش بره حالاها آروم نمیگی گیریدا. هر دانش آموز ایرانی باید بگوید همه مظلومان جهان منتظر ما ایرانی ها هستند تا آنها را نجات بدهیم. اونی که منتظر نجات داده شدن توسط شماها باشه مظلوم نیست، واقعا احمقه. اگر آموزش و پرورش نتونه این رو به کودکان ما آموزش بده که در این 40 سال نتوانست آموزش بدهد، باید این آموزش و پرورش رو تعطیل کرد. 2 دقیقه پیش گفتی حوزه علمی هم نتونستی یاد بده، چرا اونو نگفتی تعطیل کنم؟ والا آموزش و پرورش همه جای دنیا وظیفش پرورش دکتر و مهندسه. شما باید از دست دامدارها گرایه کنی که نتونستن به تعداد کافی ارزشی عربده‌کش بی‌مغز تحویل جامعه بدن. واکنش‌ها به انتصاب محمد حسین سیرفی نفیس، مداح و مجری سابق شبکه قرآن به عضویت هیئت مدیره شرکت ملی نفتکش. مداح آخه در حوزه نفت چیکار میتونه بکنه جز اینکه کارگرای روی نفتکش رو جمع کنه، چراغا رو خاموش کنه، واسهشون بخونه من مدیر هستم زیاد، من مدیر هستم زیاد، بز قلق دستم بیاد، با جناغم شب میاد، بزنیم نفتر بیاد، بزنیم نفتر بیاد. آیتور لاغر شدین؟ نه. رژیم گرفتین یا لاغر شدین اصلا؟ یا رژیم باره گرفته. نه بابا، رژیم اگه گرفته بودت که الان جای خودت داداشات نشسته بودن اینجا داشتن در مورد اینکه بیماری زمینه‌ای داشتی اعتراف اجباری میکردن. چون من یه چیزی میخوندم، یه فیلمی میدیدم از آقای گواردیولا، فکر میکردم من اینجوریم. دیدم نه، قشنگ واقعا طرز تفکر، اصلا کارهایی که من دارم میکنم دقیقاً کارهایی که اون کرده. والا من هرچی فکر میکنم تنها کار مشترکی که ممکنه تو و گواردیولا با هم کرده باشین اجابت مزاجه که البته همون اون توی توالت انجام میده، شما بیشتر توی ورزش و اقتصاد و سیاست. دیدم نه فرگوسن رو، بعد دیدم مثلا حسن خیلی کتاب میخونه رنگ دست، هر دفعه میبینم یه کاری که من کردم میگه فلانی تو این کتاب گفته، به خودم مثلا نخوندم.
چی میگی؟ اون اگه میخواست همون کارهایی که تو میکنی رو بکنه که جای لقب سر الکس فرگوسن بهش میگفتن تر الکس فرگوسن. حضرت خانمای عزیز حواسشون باشه این رژهای لب مات که میزنن سرطان مثانه میاره. مال شما بعید میدونم کسی به این بالا یه چیزی بماله بعد از این پایین سرطان بگیره ها. مگه این رژ لبه رو یکی از رفقای خودتون بزنه که تازه اونجوری هم ممکنه با جناقش سرطان مثانه بگیره، نه خودش. این لاک‌های شیمیایی که به انگشتاشون میزنن و یکی از علل ناباروریه. کرم ضد آفتاب، مرطوب کننده ها، اسپری های مو، شامپوها باعث ایجاد اختلالاتی در هورمون تولید مثل طبیعی بدن میکنن. خب یک کلام بگو، حال ندارم مثل آدمیزاد بگردم دیگه. چرا توجیه علمی میکنی کثیفی و گشادی تو؟ شامپو، اسپری، کرم، عطر، اینجوری که تو میگی که النظافت الملل عوامل سرطان نه من الایمان. متوسط هوش یک ایرانی از متوسط هوش جهانی بالاتره. حالا ضریب هوشیشون اونقدر بالام نباشه اونقدر هم پایین نیست که همچین مزخرفاتی رو بشنون و باور کنن. همین موبایلی که الان تو جیبش همه شما هست اینه یک ایرانی اختراع کرده. خود موبایل رو که بعید میدونم، ولی اون فیلترینگ داخل موبایل رو قطعاً یه الدنگ ارزشی ایرانی اختراع کرده. اما ما به خاطر همون یک کشف زکریای رازی تا دنیا سر همه میتونیم منت بذاریم. تاریخ پر افتخار جمهوری اسلامی ایران در حوزه سلامت پر افتخار، به خصوص دوران کرونا. تاریخ قطعاً دوران پر افتخار کرونا یابی با در قابلمه، شاش شترخواری، روغن بنفشه درمانی و واکسن سازی با دمپایی رو فراموش نخواهد کرد. خوب داره. ما در ابتدای انقلاب متاسفانه در علم و دانش پیشرفتی وجود نداشت. باشه، اصلا قبل از انقلاب همه تو غار، بعد از انقلاب تازه شروع کردید. پیشرفتی وجود نداشت تا اون موقع، ولی حداقلش پسرفتی هم وجود نداشت. اون راه آهن عظیم، اون برج آزادی قشنگ، اون ورزشگاه 100,000 نفری که شما الان تو تعمیرات مستراحش موندید رو هم کاملا بدون دخالت علم ساخته بودن. 100% به روش دعا و با جناق بازی. ما امید به زندگیمون 55 سال بود. خب طبیعیه بعد اومدن شماها امید به زندگی افزایش پیدا کنه. همه قلباً دوست دارن زنده باشن و نابود شدنتون رو با چشم خودشون ببینن. مرگ و میر نوزادان، مرگ و میر مادران باردار، بیماری‌های واگیر در کشور. جدی قبل انقلاب مرگ طبیعی هم بوده؟ خب ماشاءالله الان شما اینقدر آمار مرگ‌های غیر طبیعی رو با روش‌های مثل اعدام و آدمکشی و قتل و سرکوب و گشت ارشاد و پراید و شلیک به هواپیما بالا بردید که دیگه مرگ‌های طبیعی اصلا به چشم نمیان. آمریکا سفینه رو فرستاد به کره ماه. می‌خواستن بگن شما انقدر ملت قوی هستید که میتونید انسان در ماه پیاده بکنید. خب چیه مگه؟ ما هم 40 خورده سال پیش انسان تو ماه داشتیم. حالا خودشون نه ولی عکسش که بود. در همون موقع در کشور ما میگفتن ایرانی که چیزی بلد نیست، ایرانی لوله آفتابه هم نمیتونه بسازه. به جاش الان به جایی رسیدیم لوله آفتابه، دسته آفتابه، میله پرچم، خود پرچم، دمپای ابری، خلال دندون، خلاصه همه چی و ما خودمون میسازیم. به هر حال ما دیگه الان یه استان کوچیکی از چین محسوب میشیم دیگه. اون زمانی که غربی‌ها در جهالت بودن ما ابن سینا داشتیم، رازی داشتیم. الان هم همینه. اونا الان در جهالتشون بیل گیتس و زاکربرگ و ایلان ماسک دارن، ولی ما شیخ زکزاکی داریم، دکتر روانی زاده داریم، حکیم کتاب سوزیان داریم، استاد رائفی پور داریم و کلی اساتید نوظهور دیگه. دانشگاه پزشکی سخنرانی می‌کردم، کی گفت پزشکی بهتر از طلبگیه؟ همشون گفتن پول. گفتم پول شما 3 تا مشکل داره. گفتن چطور؟ گفتم هر کی درد داره سراغ شما میاد. بله، هر کی درد داره میره پیش دکتر، هر کی هم مرض داره میره پیش آخوند. مرض عقل. وقتی با درد میان هی حق ویزیتا زیاد میشه فوش میدن، چون درد داره دوبله فوش میده. حالا باز خوش به حال دکترها که فقط با بالا رفتن حق ویزیت فوش میخورن.
شما که با بالا رفتن دلار و ماشین و تخم مرغ و نون و سیر ترشی هم از چپ و راست آلات تناسلی گهوالتون میشه. وقتی هم با عشقیان فوش نمیدن، فوش هم بدن آخرش میگن حاج آقا التماس دعا. اگه مغز داشتی میفهمیدی که اون التماس دعای آخرش از 100 تا فوش بدتره. یعنی وقتی که به یه نفر میگن خاک تو سر بی سوادت مهندس، اون مهندس آخر توش 1000 تا توهین نهفته است. هرچند تا جایی که یادم میاد هیچ کدوم از توپ تانک فشفشه ها با التماس دعا تموم نمیشد. یه نفر رو بیارید در طول تاریخ بگه الهی پولت خرج آخوند بشه. اون که دیگه الهی و ایشالله گفتن نداره. ردیفای بودجه رو که یه نگاه بکنن مردم میفهمن نیم قرن دیفالت پولشون داره خرج آخوند میشه. شماها نفرین نیستین دیگه، شماها بلای نازل شده محسوب میشید.